وقتتون بخیر باشه. من محسن مرادی به همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی از آکادمی تحلیل آماری ایران در خدمتتون هستم. به همه بینندگان کانال انالیسیس آکادمی تیوی سلام عرض میکنم با یه ویدیوی کوتاه اما به شدت کاربردی و مطمئناً بسیار جذاب در خدمتون هستم. به سرعت بریم ببینیم داستان از چه قراره و شروع کنیم به آموزشش. خب عزیزانم، این ابزار هوشمند که حتماً در پژوهش هاتون به شدت استفاده خواهید کرد، من 1 ماهی هست که باش کار میکنم و مرتبا نتایجش، خروجی ها و کارکرد اون در پژوهش رو زیر نظر دارم تا بتونم ویدیویی برای شما آماده بکنم. برای اینکه بتونیم ازش استفاده بکنیم فعلاً فیلتر شکن نیاز نداره. حالا اینکه بعداً نیاز بشه مثل بقیه ابزارها ممکنه اتفاق بیفته. به هر حال اون موقع باید از فیلتر شکن استفاده بکنید. مورد دوم هم این که با لینکی که در اختیارتون قرار میدم و الان میتونید این لینک رو درست توی دسکریپشن این ویدیو در خط اول مشاهده بکنید، وارد نرم افزار میشید و از طریق این لینک میتونید اعتبار رایگان و $20 هم در واقع هدیه دریافت بکنید. اگر به صورت در واقع مجزا وارد بشید طبیعتاً این رو نمیتونید دریافت بکنید و کوئری ها و سرچ محدود خواهید داشت، ولی به این صورت یک الگوی رایگان بیسیک رو خواهید داشت و میتونید اون رو هم ارتقا بدید. خب من لینک موجود در دسکریپشن رو وارد آدرس مرورگر میکنم و وارد فضای هوش مصنوعی مربوطه میشم. نام این هوش مصنوعی هست لاینر و تفاوتش با بقیه هوش‌های مصنوعی که در دوره‌های مختلف و در ویدیوهای مختلف باش آشنا شدیم، یک سرعت اون هستش و دوم اعتبار نتایجش هست که در طول فرایند ویدیو خواهید دید. فضای این هوش مصنوعی رو اگر بخوام یک توضیح کوتاه بدم به این صورت هست که این قسمت مای اسپیس در حقیقت پنجره‌ایه که قرار هست سوالاتی که شما میپرسید لیست بشه اینجا و هر بار هم که بخواید یک سوال تازه‌ای بپرسید این قسمت در واقع نیو کوئسشن رو میزنید و سوال جدید رو میپرسید. در قسمت پایین شما هنوز ثبت نامتون انجام نشده، اما وقتی ثبت نام با هم بکنیم با حساب گوگل، تاریخچه ای از حساب شما، اینکه حساب ساده هست یا پرو هست، اینکه میخواید خروج انجام بدید و وارد حساب دیگری بشید و تنظیمات و هلپ رو قرار داده. با هم میریم سراغش انجام میدیم و در نهایت ما شاهد این پنجره وسط هستیم که به ما اجازه میده کوئری یا سوالاتمون رو اینجا بپرسیم، مدل های مورد نظر رو انتخاب کنیم و از همه مهمتر آن چیزی که مناسب پژوهش هامون هست بیایم و تنظیمات رو از روی جنرال یا عمومی که توی وبسایت ها میگرده روی اسکالر قرار بدیم. اینطوری خواهد بود که میره و دنبال میکنه فقط پایگاه ها و انتشارات علمی مشهور دنیا رو. بنابراین چیز عجیب غریبی نداره که بخوایم واردش بشیم و
بیش از این توضیح بدیم، ترجیح میدم که در حین کار با قسمت ها بیشتر آشنا بشیم. خب همونطور که گفتم ثبت نام رو انجام میدم، میرم روی دکمه ساین آپ و ساین آپ رو میزنم. پنجره باز میشه که خیلی کوتاه میتونم ایمیل، پسورد و نامم رو وارد کنم و ثبت نام انجام بدم. اما ثبت نام سریع با حساب گوگل همینجا قرار داده شده، بنابراین حساب گوگل رو ثبت نام با حساب گوگل رو میزنم و حساب گوگلم رو انتخاب میکنم و ثبت نام انجام میشه. در نهایت هم کنتینیو و تمام. خب یه خوش آمدگویی در لاینر وجود داره، سوالاتی از ما میپرسه که مثلا فرض کنید سنمون چقدر هستش، تحصیلاتمون چی هستش و میتونیم جلو بریم. در حقیقت از همون میپرسه در چه حوزه‌ای پژوهش میکنیم و علاقمند به پژوهش هستیم. تصور بکنید اگر علوم انسانی اجتماعی اکثر بچه ها هستن میتونن این رو انتخاب بکنن، اگر نه خب گزینه های دیگری موجود هست. من علل حساب این رو انتخاب میکنم، نکست میزنم. خدمت شما یک سری از کامنت هایی که دیگران گذاشتن و فوق العاده از این ابزار راضی هستن رو مشاهده میکنیم، نکست میزنیم. درباره مدل های این هوش مصنوعی صحبت میکنه که البته ما با لینکی که فعال کردیم به ورژن بیسیک اون دسترسی داریم به صورت نامحدود، اما میخواد بگه من با جنراتیو AI یا هوش های مصنوعی مولد مثل جمنای، مثل چت جی پی تی 4o، مثل کلود در واقع 3 و غیره دارم کارم رو انجام میدم، نکست میزنم. خدمت شما عرض بکنم که میتونه فایل PDF دریافت بکنه، اون فایل رو خلاصه سازی بکنه که البته گفتم این ویژگی گرفتن و آپلود فایل در ورژن پرو اون هست. نکست میزنم و در نهایت اون گیفتی که گفتین رو دریافت میکنید. یعنی اگر از لینک بالا برید این گیفت $20 رو دریافت میکنید. بعداً در افزونه‌ای که بهتون خواهم گفت میتونید از این گیفت استفاده بکنید. حتما پس لینک ورودتون لینکی باشه که در دیسکریپشن گذاشته شده. من ریسیو رو میزنم و خدمت شما عرض بکنم پلنم فعلا فری باشه، کاری باش ندارم، میبندم و وارد میشم. خب میبینید یه گیفتی برای ما قرار داده که میگه تا 14 روز دیگه اکسپایر میشه و البته از اون مهمتر این که ما الان تو حالت unlimited هستیم و میتونیم هر تعداد که میخوایم سوال بپرسیم که برامون کفایت میکنه همین ویژگی. روی حسابتون اگر کلیک بکنید همون جوری که گفتم اینجا میتونید از حساب خارج بشید. تم رو میتونید تغییر بدید، مثلا ترم رو دارک بکنید. من دوباره برمیگردونم رو حالت مود روشن. هلپ رو مشاهده میکنیم. ستینگ رو میبینیم که داره به من میگه میتونی شما از افزونه استفاده بکنی. من همین الان قبل از سوال پرسیدن افزونه این رو هم نصب میکنم. من اد تو کروم رو میزنم. اتفاقی که میفته داره به من این افزونه رو نشون میده. بارها تو آموزش های قبلی با عزیزان این افزونه رو نصب کردیم و طریقه افزونه نصب کردن رو بلد هستیم. اد تو کروم رو من اینجا میزنم و اد اکستنشن رو هم میزنم. اتفاقی که میفته اینه که به همراه هوش مصنوعی افزونه اون هم برای من نصب میشه که کار کردن باش رو بعدن نگاه میکنیم در حین آموزش. خب وقتی اینجا اومده طبیعتا میریم روی علامت پازل مربوطمون که بارها این کار رو کردیم
و میریم این لاینر رو پینش رو روشن میکنیم تا برای ما ظاهر بشه اینجا. باز اگر وارد قسمت توضیحات مربوطه بشم، بعد از ستینگ Explore Custom AI رو میبینیم که یک سری هوش مصنوعی دیگر رو معرفی کرده که میتونیم دریافت بکنیم. خیلی هاشون البته پولی هستن و خدمت شما عرض بکنم افیلیت پروگرام رو هم داریم که یک سری مراحل گام به گام فرایند رو نشون میده. نیازی نیست واردش بشن عزیزان در مورد اینکه این ابزار چطور کار میکنه. و در نهایت گزینه کردیت هم میزان اون اعتباری هستش که دارید که از هوش‌های مصنوعی مولد یا مدل‌های دیگه استفاده بکنید. بنابراین این بخش کامل توضیح داده شد. بیایم در قسمت اصلی ماجرا، یعنی پرسیدن سوالات. دوستان باید دقت بکنن ما به عنوان پژوهشگر باید قرار بدیم روی، یعنی از دو تبی که هست قرار بدیم روی اسکالر. وقتی قرار بدیم روی اسکالر میبینیم خب پایگاه های بسیار مشهوری مثل پابمد، مثل ویلی، مثل نمیدونم اشپرینگر، مثل کمبریج، اینا فوق‌العاده هستن. یعنی آنچه که سرچ میکنیم از دل این مقالات بیرون میاد و دقیقا هم به ما نشان میدهد که از چه مقاله‌ای با چه منبعی و به چه صورت. من یک سوال ازش میپرسم. تصور کنید که میخوام بدونم روایی واگرا چیه. مینویسم What is discriminant validity؟ الزاماً هم به شکل سوالی نیازی نیست بپرسید. میتونید بگید یه چیزی رو توضیح بده، تعریف کن، تشریح کن، به هر حال انجام میده. اگر این قسمت رو ببینید در حقیقت میبینیم نوشته لاینر بیسیک. لاینر بیسیک ما تو این پلن رایگانی که بچه ها با لینک وارد شدن در واقع محدودیتی نداره. هر چه تعداد سوالی بخواید بپرسید روی چت جی بی تی 4o میتونیم بریم الان که گیفت داریم میزانی که استفاده بکنیم، اما من چیزی که مدام باش سر و کار داریم رو فعلا میذارم بپرسه. همین کفایت میکنه برای ما و چیزایی که میخوایم رو استخراج میکنه. خب بریم اجرا بکنیم و بپرسیم ببینیم چجوری نتیجه میده. من سوال رو میپرسم، سرعت رو ببینید چقدر سریع سرچ میکنه و برای من لاینر اینا رو استخراج میکنه. بذارید چون اولین بار سوال پرسیدم داره میگه این مراحلی هستش که کار داره بر اساس اون میره جلو. میتونی روش کلیک بکنی ببینی از چه مقاله‌ایه، به چه صورته و در نهایت یه آموزش کوتاه بود. خب نگاه بکنیم چقدر زیبا جواب داده. discriminant validity منظور چی هستش، به چی اشاره داره، از کجا منبع داده. ممکنه بگید قبلا هم ما با هوش‌های مصنوعی سر و کار داشتیم که منبع داشته باشه، الان این چرا گفته میشه سریع ترین و معتبرترینه؟ اگر من روی منبع کلیک بکنم دقیقاً وارد مقاله یا سند مربوطه میشه و دقیقاً این قسمتی که دارید مشاهده میکنید رو توی مقاله به من نشون میده. یعنی ویژگیش اینه. من الان روی بعدی کلیک میکنم، روی منبع بعدی، دارید میبینید این قسمت که it is a داریم اینجا میبینیمش، از اینجا برش داشته، یعنی بلا فاصله میگرده تو مقاله پیداش میکنه. من میتونم این مقاله رو باز بکنم و عزیزان این مقاله رو مشاهده بکنن. خب مقاله باید خونده بشه، دقیق رفته بشه توی کار و اجزاش رو بشناسیم. ببینید من به محض اینکه رفتم الان افزونه مربوطه هم به کار افتاده. میگم باشه
افزونه رو هم در واقع ثبت نام کن. از این بالا واردش میشم و یه تایید اطلاعات میخواد. من میتونم اطلاعات رو تایید کنم، وارد کنم. کفایت میکنه الان، نمیخوام وارد ورژن اصلی بشم. اگه نگاه بکنید من میرم داخل مقاله و علاوه بر اون بخش سوال میبینیم که روی هر چیزی، مثلا من روی این قسمت وقتی انتخاب انجام بدم یه بخشی اینجا ظاهر میشه که هم مترجمه، هم اجازه میده اینو هایلایتش بکنم. وقتی هم میخوام هایلایت بکنم میگه آیا این بخش مهمیه در واقع یا مهمترینه یا کلیدی، موافقم، غیر موافقم. با رنگ اینها رو مشخص کرده. میتونن عزیزان ممو یا یادداشت بذارن، مثلا بگن که در حقیقت این مقاله، فرض کنید یک مقاله پر اهمیت، من اینجا می نویسم این مقاله در بیان مسئله استفاده شود. بنابراین من به سادگی میتونم اینجا بیام و یادداشت بگذارم. غیر از یادداشت گذاری، اگر این بخش رو ببندم میتونم بخش‌های مختلف رو به صورت جذاب، مثلا فرض کنید که این نتیجه گیری رو انتخاب بکنم، بگم این نتیجه گیری رو برای من خلاصه کن. میبینید خیلی ساده دوباره برای من اومده. Ask AI رو میزنم، اگه نگاه بکنید برام پارافرایز میکنه، برام ساده سازیش میکنه، برام به صورت عمیقم توضیحش میده. فوق العاده است از این نظر. یعنی شما یه قسمتی رو انتخاب میکنی، میخوای ببری در کارت استفاده بکنی، میتونی راحت قسمت ریفریز رو بزنی، اینجا میاد برات این بخش رو ریفریز میکنه. همینه ولی ریفریز میشه. نگاه بکنید به سرعت، میبینیم چقدر جذاب داره این کار رو میکنه. این ریفریز شد و بر اساس اون الگوی طوفان مغزیش هم یه سری سوال دیگر هم از این پرسیده. من الان از این بخش میتونم در مقالم استفاده بکنم چون پارافرایز شده است. دوباره اگر من این بخش رو مثلا انتخاب بکنم یا بخش دیگری رو، مثلا فرض کنید همین بخش رو انتخاب بکنم، میتونم بگم آقا اینو برام به سادگی توضیح بده. من مثلا این رو الان متوجه نمیشم. شروع میکنه به صورت بسیار پایه‌ای و ساده توضیح میده که این به چه معنی هستش. یا میتونم دوباره روی این راست کلیک این رو انتخاب بکنم و بگم این رو عمیقاً برام وارد شو و به صورت عمیق توضیح بده. غیر از اون هر سوال دیگری هم که بخوام میتونم بپرسم و تو این ابزار کناری شروع میکنه به توضیح دادن. فراموش نکنید که من ویژگی این ابزار برام اینه که میتونم فارسی هم ازش سوال بکنم. مثلا شما تصور بکنید که می نویسم روایی مثلا واگرا، فرض کنید چه شاخصهایی دارد. حالا اگر تو این سند باش، من انتخاب میکنم و شروع کرد به فارسی تعریفی ارائه کرد. انتخاب گونه ها رو داریم میبینیم، آزمون ها، ارزیابی گویه های واگرا و غیره. البته همواره پیشنهاد میکنم مطالب به صورت انگلیسی پرسیده بشه، اما میخوام بگم این ویژگی هم دار. خب میبینیم چه افزونه قدرتمندیه. خب عزیزانم برگشتم تو فضای اصلی نرم افزار. سایت بار کناری هم اگر باز کنیم میبینیم که هر سوالی رو ما پرسیدیم تو این قسمت مای اسپیس که اول کار توضیح دادم براتون لیست میشه و اگر دیگه نمیخواستیدش یا ازش استفاده کرده بودید میتونید به راحتی
دلیتش بکنید و بره کنار. یه سوال دیگه ازش میپرسیم ببینیم که چطور عمل میکنه. مثلا من مینویسم sample size، میخوام ببینم حجم نمونه تو مطالعات کیفی چجوری. این خب خودش اینجا آورده qualitative. سوال رو میپرسم و به سرعت پاسخ میده در مورد در واقع اصول اشباع توضیح میده، در مورد هدف تحقیق داره به من میگه به 4 تا عامله. ولی تفاوت اینه، دوباره میگم، منابعی که انتخاب میکنه همگی از منابع معتبر دنیا هستن و ما داریم اینو اینجا نگاه میکنیم. میتونیم فیلترشون بکنیم، انتخاب بکنم گفته اینا همه از پایگاه سمنتیکه. میتونم دوباره از اینجا انتخاب بکنم جدیدترین منابع باشه، انتخاب میکنم جدیدترین منابع رو برام بیاره. انتخاب میکنم اونایی که بیشترین استناد رو دریافت کرده، بیشترین سایتیشن رو دریافت کرده در واقع برای من ظاهر بشه. به هر حال منابع رو بر اساس این ترتیب مرتب میکنه و ما داریم اینو هم اینجا میبینیم، نتیجه گیری پایانی هم میبینیم. به شدت میتونه براتون کاربردی باشه. از طرفی هم عزیزان در پایان پاسخی که به شما میده در یک الگوی طوفان مغزی دقیق میاد از دل همین مطلب چیکار میکنه برای شما قسمت هایی که ممکنه سوال برانگیز باشه رو به صورت سوال میپرسه. مثلا فرض بکنید که در مورد دیتا سچوریشن یا اشباع نظری، اگه مثلا میخواید ببینید چه تأثیری میگذاره، چگونه میتونه تأثیر بگذاره یا اصلا تعریفش چیه، اینجا در ادامه سوالاتی پرسیده شده. یا مثلا فرض بکنید زمینه یک مطالعه چگونه میتونه روی سامپل سایز اثر بگذاره. اینا مثال هست. یک توانایی دیگری که داره اینه که شما سوالی که میپرسید رو و پاسخی که به شما میده از یک منبع رو، فرض کنید این بخش رو که از این منبع پرسیده، میخواید بهتر بفهمید، عمیق‌تر درک بکنید، میتونید در واقع این بخش رو انتخاب بکنید. بعد برای شما گزینه ظاهر میشه که میاد این مورد رو عمیق‌تر توضیح میده و باز همون رو از دل منابع بسیاری استخراج میکنه با سرعت زیاد. پس من در واقع به صورت عمیق میرم تو دل این مطلب، میزنم سرچ بشه. اگه نگاه بکنید داره میگه باشه من این اصول اشباع رو میخوام توضیح بدم. میگه سرچ کردم تو وب پیج ها، من دوباره اینجا رو باز کنم، سرچ کردم تو وب پیج ها و این رو از 20 منبع معتبر استخراج کردم. شما حتی اینجا قادر هستید کلید واژه های بیشتری هم اضافه بکنید تو این سرچه. یعنی میتونید اد بزنید، بنویسید به عنوان مثال تئوری. یعنی ببینید در حین سرچ و مطالعه عمیق‌تر میتونید گزینه اضافه بکنید یا دوباره اد بکنید. من میگم دوباره جنریت بکنه، دوباره جنریت میکنه، شروع میکنه به گشتن بر اساس 2 تا کلید واژه‌ای که ما داشتیم و پاسخ میده. اول توضیح میده که این اصول در واقع سچوریشن یعنی چی، بعد میاد اجزای کلیدی اون رو توضیح میده، نتیجه گیری میکنه. باز ممکنه شما یه بخشی رو درک نکرده باشید، فرض کنید که مثلا این بخش رو درک نکرده باشید، دوباره میتونه این بخش رو براتون عمیقاً توضیح بده. مطمئنم وقتی باش کار بکنید میبینید چه اثرات فوق‌العاده‌ای در پژوهش‌های شما میگذاره. در پایان هم میتونید ازش اکسپورت بگیرید، شیرش بکنید، کپی بکنید و یا از اینجا بیاید و رضایت و عدم رضایتتون یا در نهایت دیلیت بکنید این پیام رو، یا حتی بگید یک استخراج دیگری داشته باشه.
باز 2 مرتبه بر اساس پاسخ شما این فرایند ادامه پیدا میکنه و شما لایه لایه عمیق‌تر میشید در مفاهیم. مطمئنم که براتون موفقیت آمیز خواهد بود استفاده از این ابزار در پژوهش هاتون. خواهش میکنم که دوستان بزرگوار، خصوصا بچه‌هایی که در کلاس ها حضور دارن، حتما ویدیو رو لایک بکنن، با دوستان دیگرشون شیر بکنن. بعضی از دوستان سابسکرایب یادشون رفته، حتما عضو باشن، سابسکرایب باشن و بعد از لایک و کامنت و همرسانی یا شیر اون با دوستانشون منتظر ویدیو جدید و بسیار فوق‌العاده‌ای که در پیشه باشن. از خدمت مرخص میشم. خدا نگهدار.